سکسکه مشکلیه که تقریباً همه افراد جامعه با اون مواجه میشن. این مشکل عوامل مختلفی میتونه داشته باشه و ممکنه به این راحتی‌ها درمان نشه و باعث آزار و اذیت ما بشه. در این ویدیو تکنیک هایی رو به شما آموزش میدم که در عرض چند دقیقه این مشکل رو برطرف کنید. تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سلام، به کانال رویش خوش آمدید. فیزیوتراپیست عادل سلیمانی هستم، فارغ التحصیل از دانشگاه علوم پزشکی تهران و اینجا کلینیک فیزیوتراپی رویش. سکسکه مشکلیه که همه ما در طول زندگیمون حداقل یکی دو بار تجربهش میکنیم و گاهی ممکنه به این راحتی‌ها از بین نره و باعث ایجاد مشکلاتی برای ما بشه. خیلی از مواقع سکسکه علت خاصی نداره، ولی یک سری از عوامل مثل پرخوری، بلعیدن هوا، تون غذا خوردن، مصرف الکل و نوشابه‌های گازدار ممکنه باعث تحریک و ایجاد سکسکه بشه. توی سکسکه عضله دیافراگم ما که ناحیه شکم رو از قفسه سینه جدا میکنه و عضله اصلی تنفسی محسوب میشه در این ناحیه، دچار تکانه‌های عضلانی و اسپاسم میشه. در ادامه تکنیک هایی رو به شما آموزش میدم که به راحتی میتونید این رو درمان کنید. توصیه میکنم حتما این تکنیک ها رو یاد بگیرید، چون سکسکه خبر نمیده که کی میخواد ایجاد بشه، کجا میخواد ایجاد بشه و بهتر این تکنیک ها رو تو ذهنتون داشته باشید. بریم سراغ آموزش حرکات و تکنیک ها. تکنیک اول ما برای ریلیز و آزاد کردن و ماساژ عضله دیافراگم هست. برای آزاد کردن عضله دیافراگم که عضله اصلی تنفسی است و توی سکسکه انقباض و اسپاسم اونه که باعث ایجاد صدای سکسکه میشه، باید به این طریق عمل کنید. قفسه سینه رو ببینید، اینجوری دستاتون رو بکشید بیاد پایین، میافتید تو چاله شکم. یعنی شما این لبه دنده ها رو اینجا قشنگ خودتون کامل میتونید لمس کنید. ببینید پایین این میافته تو چاله شکم و بالا دنده های اونه. زیر این دیافراگم قرار داره. حالا شما باید چیکار کنید؟ تو دو تا نقطه اول از خط وسط یه ذره بیرون تا این خط وسط بدن، دستا رو دو طرف این خط وسط قرار میدید، میافتید تو این چاله، انگشت ها رو باید به این یه ذره فشار بدید بره تو این چاله، یعنی اینجوری. خیلی خوب. یه مقدار که انگشت ها رو فشار دادید رفت توی چاله، ترجیحاً تو حالت خوابیده یا نشسته انجام بشه که عضلات شکمی مقداری شل باشه. حالا اینجا که فشار دادید قراره یه دم عمیق بکشید و با بازدم طولانی که حداقل 4-5 ثانیه طول میکشه این رو به این شکل یه ذره بکشید به سمت بیرون و نگه دارید. نوک انگشتارم که فشار دادید رفته زیر دنده ها. من یه دونه انجام میدم، ببینید. بازدم 4-5 ثانیه طول بکشه. 5-6 تا اینجا انجام میدید. 5-6 تا هم بهتر 2-3 سانت برید قسمت بیرون تر دنده ها، یعنی اینجا که انجام دادید یه ذره بیاد بیرون تر، دوباره همین تکنیک رو لبه های بیرونی دیافراگم و این عضله دیافراگم انجام بدید. دوباره با بازدم به این انگشتا رو میبرید تو، یه ذره میکشید به سمت بیرون و دوباره. این کار رو از روی لباس هم میتونید انجام بدید، حالا بدون لباس چه بهتر، و نیازی به روغن ماساژ و اینجور چیزا هم نیستش. مجموعاً میشه 10 تکرار، 5 تا اینجا و 5 تکرار هم اینجا که با بازدم طولانی به آرامی انجام میدید. تکنیک دوم ما یه تکنیک تنفسیه که هم برای ریلکس کردن عضله دیافراگم و هم تنظیم عصب واگ که عصب اصلی دیافراگم بسیار کمک کننده است. قبل از اینکه تکنیک دوم رو آموزش بدم، از شما دوستان درخواست دارم که اگر این ویدیو برای شما مفید بوده، برای حمایت از این کانال که متعلق به خود شما هست و در جهت سلامتی شما آموزش میدیم، حتما ویدیو رو لایک کنید. اگر کانال رو هم سابسکرایب ندارید، گزینه سابسکرایب رو بزنید و همراه همیشگی ما باشید. توی تکنیک دوم که یک تکنیک تنفسیه، شما 3 تا مرحله داره. یه دم عمیق، حبس اون نفس و هوا و بازدم
که هر مرحله حداقل باید 4 ثانیه طول بکشه، یعنی 4 ثانیه باید طول بکشه دم داشته باشید، هوا رو بدید تو، 4 ثانیه حداقل نگه دارید و بعد طی 4 ثانیه به آرامی هوا رو بدید بیرون و بازدم انجام بدید به این شکل. پس هر مرحله باید 4 ثانیه حدوداً مکس داشته باشه. 4 ثانیه به آرامی دم هوا رو میدید تو، 4 ثانیه طول بکشه، 4 ثانیه باید اون رو نگه دارید و به آرامی 4 ثانیه طول بکشه که هوا رو بدید بیرون. پس اینجوری نباشه، اشتباهه. نه، باید به آرامی هر مرحله 4 ثانیه طول بکشه. حداقل 5 تکرار این رو انجام بدید که البته اگر دیدید با 5 تکرار برطرف نمیشه سکسکه شما، بهتر 10 تکرار یعنی 2 برابر این تعداد انجام بدید بشه 10 تکرار. در تکنیک سوم ما میخوایم یه مقداری غلظت CO2 و دی اکسید کربن خون بالاتر بره که همین باعث مهار و ریلکس شدن عضله دیافراگم میشه. برای این کار میتونید از یه پلاستیک استفاده کنید، از یه پاکت استفاده کنید، فرقی نداره. برای این کار ما یه دم تقریبا عمیق میکشیم، نفس رو میکشیم، میدیم داخل پاکت و بعد یه 20 ثانیه به آرامی تنفس معمولی رو که از هوای داخل این استفاده میکنیم باید داشته باشیم. طبیعتاً غلظت اکسیژن میاد پایین و بیشتر داریم دی اکسید کربن رو تنفس میکنیم. 20 ثانیه یه 5-6 تا پشت سر هم انجام بدیم به این شکل. این یه 20 ثانیه از هوای داخل این در تنفس میکنیم. اینجا از دهن باید نفس بگیرید، در تنفس داشته باشید که اگر نمیتونید در واقع کنترل کنید که از دماغ نفس نکشید و از هوای این باید تنفس داشته باشید، میتونید دماغ رو بگیرید. من یه بار دیگه انجام میدم. اگر اذیت نبودید تا 1 دقیقه هم میتونید همین تنفس رو در واقع انجام بدید. یه چند ثانیه استراحت، یه 5-6 تا پشت سر همین رو ترجیحاً در حالت نشسته یا خوابیده باید انجام بدید. تکنیک چهارم تکنیک راحت ولی بسیار موثریه. این تکنیک کافیه شما یه نی و یه لیوان آب ولرم داشته باشید. قراره یه لیوان آب ولرم رو با نی به آرامی بخورید و نی هم هر چقدر نازکتر باشه اثر این تکنیک بیشتره و ترجیحاً تون نخورید. به آرامی در اون یه لیوان آب رو سعی کنید 1-2 دقیقه طول بکشه، به آرامی اون یه لیوان آب رو میل میکنید. تکنیک پنجم و آخر ما برای تنظیم عصب واگ که عصب اصلی عضله دیافراگم هست بسیار کمک میکنه و از این طریق به درمان سکسکه شما کمک میکنه. برای این کار قرار شما یه دم عمیق داشته باشید و بعد اون هوا رو با ایجاد صدای بم و از انتهای گلو که یک لرزش جزئی هم باید توی گلو وقتی دستتون رو قرار میدید احساس کنید، با دهن بسته اون صدا رو ایجاد میکنید به این شکل. من یه بار انجام میدم، بعد حالا توضیحات بیشتری خدمتتون ارائه میدم. حالا من دستم برای چی گذاشتم که ببینم این یه ذره لرزش رو توی گلو احساس کنم تا یه ذره اون صدا رو کنترل کنم. حداقل این رو باید 5 تکرار انجام بدید. هوا رو هم که شما گرفتید تا هر چقدر که میتونید هوا رو میدید بیرون. حالا بعضی ممکنه حجم ریویشون خیلی زیاد باشه تا 1 دقیقه هم بتونن این رو انجام بدن، برای بعضیا شاید در 20 ثانیه بتونن. بعد که تمام شد یه چند لحظه استراحت، در چند ثانیه استراحت داشته باشید و دوباره حداقل 5 تکرار پشت سر هم انجام بدید.
این تکنیک هایی که خدمتتون آموزش دادم همیشه نیاز نیست همشون رو انجام بدید. شما اگر دچار سکسکه شدید از اون مرحله تکنیک اول شروع میکنید. برای خیلی ممکنه همون یکی دوتا تکنیک اول اصلا کامل سکسکهشون کامل درمان بشه، خوب بشن و نیاز نیست همش رو انجام بدن. برای بعضیا که سکسکه اونا یه مقدار شدید هست، خیلی مقاوم هست به درمان، ممکن نیاز باشه هر 5 تا تکنیک رو با این جزئیات انجام بدن و در موارد خیلی شدید ممکنه خب سکسکه 1-2 روز حتی طول بکشه. اون موقع شما حداقل روزانه 2-3 بار باید این تکنیک ها رو کلش رو انجام بدید. اگرچه اکثریت یعنی سکسکه ها طی چند ساعت و در نصف روز با 1-2 تا از این تکنیک ها کاملا درمان میشه و نیاز نیست که شما چند روز حتما همین تکنیک ها رو انجام بدید. تکنیک های درمانی سکسکه رو هم با هم دیگه دیدیم. در بعضی از موارد بسیار نادر ممکنه سکسکه طولانی مدت بشه، به این راحتی درمان نشه. با انجام همین تکنیک ها ببینید روزها و حتی هفته ها طول میکشه. تو اینجور موارد نیازه که حتما به پزشک مراجعه کنید، چون ممکنه یک سری از بیماری ها عامل این سکسکه باشه که نیازمند درمان های دارویی هم باشه. مرسی که این ویدیو رو هم تا انتها همراه من بودید. خوشحال میشم که نظرات و سوالات خودتون رو برامون کامنت کنید. در اولین فرصت جوابگوی شما عزیزان خواهیم بود. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.